داخل این ویدیو قراره در رابطه با یک ابزار جدید صحبت کنیم که این امکان رو به ما میده تامنیل های خیلی حرفه‌ای بسازیم با هوش مصنوعی فقط با یک کلیک. اگه آماده این شروع کنیم. خب قبل از اینکه ویدیو آموزشی امروز رو شروع کنیم این ویدیو رو حتما تا آخر ببینید چون آخر ویدیو یک هدیه جذاب براتون گذاشتم. خب امروز در رابطه با یک نرم افزار می‌خوایم صحبت کنیم به نام نرم افزار رنگی. در واقع من خودم این نرم افزار رو ساختم. تقریبا فکر کنم 5-6 ماه پیش این رو تولید کردم با استفاده از کلاد. کل این نرم افزار رو ساختم. اسمش هم رنگی گذاشتم، همون رنگ‌های مختلف. گفتیم خارجی هم عادت کنن یکم فارسی صحبت کنن. خب این نرم افزار رو من هر ماه ارتقا دادم، ولی داخل ورژن آخرش یک ابزاری رو اضافه کردم که جالب بود. با وجود اینکه داخل ایران خیلی دسترسی به این ابزار ندارم و من همه تلاشم رو میکنم که شرایطش رو فراهم کنن که دسترسی پیدا کنن، اما میخواستم در جریان این ابزار قرار بگیرید و توانایی‌هاش رو ببینید. همونطور که هوش مصنوعی هر روز داره پیشرفت میکنه، اینکه ما فقط بدونیم چه امکاناتی امروز وجود داره با استفاده از هوش مصنوعی هم به ما خیلی میتونه کمک کنه. خب داخل قسمت پروی این نرم افزار ما اینجا یک آپشن جدید اضافه کردیم به نام یوتیوب و اینجا امکانات مختلفی داره که همه رو الان توضیح میدم. اولین چیزی که ما اینجا لازم داریم یک عکس پایه‌ایه. مثلا من میتونم داخل عکسای سمت چپ بچرخم و هر عکسی که برام جذابه یا فکر میکنم برای این ویدیو میخوام استفاده کنم یا برای هر تامنیلی یا هر پوستری میخوام استفاده کنم، یا میتونم بیام اینجا روی دکمه آپلود کلیک کنم و عکس رو روی کامپیوترم آپلود کنم یا پیستش کنم، یا اگه عکس رو اینجا سمت چپ دارم میتونم درگ اند دراپش کنم. این میشه عکس پایه‌ای من. حالا تو قسمت تنظیمات این بخش جدید ما بخش تایتل رو داریم. در واقع اون متنیه که ما اون بالای ویدیو میخوام بنویسیم. برای مثال من میتونم بیام اینجا به فارسی بنویسم. برای مثال من فقط نوشتم تامنیل حرفه‌ای، یه تایتل خیلی ساده. داخل این قسمت پایین ما میتونیم محل این تایتل رو انتخاب کنیم که کجا میخوایم این تیتر قرار بگیره. من همون وسط و بالا رو انتخاب میکنم. اگر ما آیکونی هم داخل صفحمون داشته باشیم اینجا میتونیم اضافه کنیم. مثلا من میتونم آیکون رو روشن کنم و روی دکمه اد کلیک کنم و اینجا یه آیکون یوتیوب و یه آیکون همین اپ رنگی رو اضافه میکنم. آیکون یوتیوب رو جاشو میذارم وسط سمت چپ و آیکون رنگی رو جاشو میذارم وسط سمت راست. تو قسمت بعدی ما میتونیم اگه ایده خیلی خاصی داریم یا مثلا استایل خاصی میخوایم استفاده بشه، رنگ خاصی استفاده بشه، اینجا داخل این پرامپت آپشنال در واقع ما میتونیم اون خواسته دیگه که داریم رو بنویسیم. و بعد داخل قسمت بعدی variations ما میتونیم تعداد عکس هایی که دوست داریم ساخته بشه یا ایده هایی که ساخته بشه رو انتخاب کنیم. من 4 رو انتخاب میکنم و مدلش هم میتونیم بزنیم عکس ها به هم خیلی نزدیک باشه و تغییرات اندکی داشته باشه. اسلاید رو میتونین انتخاب کنین یا very different رو انتخاب کنین که 4 تا ایده متفاوت بهتون بده. و رزولوشنش رو من روی 2K میذارم و همین آماده است. حالا دکمه جنریت رو میزنم، درخواستی که ما آماده کردیم رو بررسی میکنه و بعد جدا جدا این درخواست ها رو ارسال میکنه برای هوش مصنوعی و پروسسش میکنه و تقریبا حدوداً 40-50 ثانیه تا 1-1.5 دقیقه ممکنه طول بکشه تا عکس آماده بشه. من میزنم جلو و هر وقت عکس آماده شد ادامه میدیم. خب نتایج آماده است. اینجا میتونیم بیایم بالا اسکرول کنیم بالا و نتیجه رو ببینیم. من خودم تا الان تا وسط ضبط همین ویدیو زبان فارسی روش تست نکرده بودم که ببینم میشه، چون چند روزه که این ابزار رو ساختیم و اضافه کردیم و این اولین باریه که دارم تیتر فارسی روش امتحان میکنم. خب تامنیل حرفه‌ای، تیترش خوبه، استایلش خوبه و این یکی از مثال هاست. یک نمونه دیگه است. یه نمونه دیگه است. افکت جالبی بک‌گراند استفاده کرده. حتی خیلی جالبه که روی فونت های مختلف با متریال های مختلف هم کار میکنه و این خیلی جذابه. و اینم نمونه دیگه.
حتی بعضی جاها معمولا من تست کردم پورتره رو ممکنه کنتراستش رو زیاد کنه و یه مقدار جالب نشه، خیلی شارپ بشه. برای همین کاری که من میکنم، مثلا برای یکی از ویدیوهای دیگه‌مون داخل چنل دیگه‌ای که داریم، چنل انگلیسی که دارم در واقع، برای یکی از ویدیوها این تامنیل رو در واقع انتخاب کردم که عکسش رو اگه بخوام پیدا بکنم فکر میکنم اینجا بود، فکر کنم این بود. اینو از بقیه بهتر شده بود، اینو من انتخاب کردم، اما صورت خیلی خوب نبود، خیلی شارپ و های کنتراست شده بود. برای همین من عکس رو در واقع آوردم اینجا. این در واقع این عکس پورتری خودم رو هم وارد فتوشاپ کردم. البته اگه اپ رو داشته باشین اینجا دکمه فتوشاپ رو داره، روش کلیک کنید خود اون عکس رو داخل فتوشاپ براتون لود میکنه. و عکس رو اینجا آوردم روی در واقع جایگاه درستش گذاشتم و از ماسک استفاده کردم و اون قسمت ها رو که دوست داشتم به صورت اون پورتری اوریجینال باشه از ماسک استفاده کردم که اون رو نشون بده و خب خیلی بهتر شدش. حقای مختلفی داره ولی با استفاده از این ابزار خیلی راحت و خیلی سریع هر عکسی رو میشه آدم تبدیلش کنه به یک تامنیل خیلی حرفه‌ای. الان اینجا نمونه‌های دیگه‌ای داریم که من داخل ویدیوهای دیگه در موردش صحبت کردم و اینا رو درست کردم به عنوان نمونه. و این که میشه جایگاه حتی آیکون ها رو هم خیلی راحت انتخاب کرد، اینم خیلی میتونه کمک کنه که سرعت رو زیاد کنه. اینجا یک تامنیل دیگه هم داریم. من یک ویدیویی درست کردم تو چنل انگلیسیمون و اونجا از اون موقعی هنوز این ابزار رو نساخته بودم و با هوش مصنوعی مختلف تونستم یک چیزی درست کنم، ولی بعد که اینو درست کردم این ابزار رو ساختم خب خیلی گزینه‌های جذابتر و هیجان انگیزتری میشه باهاش ساخت. اگه بخوام نمونه‌های بیشتری بهتون نشون بدم اینجا نمونه‌های دیگه هم داریم. این آیکون ها رو در واقع من به همون شکلی که بهتون نشون دادم اضافه کردم. مثلا اینجا جایگاه در واقع اون تیتر رو پایین انتخاب کردم و بقیه افکت ها رو خودش میده. و داخل این اپ ما یه قسمت دیگه داریم به نام ایجنت که در واقع با چت شما میتونین کانتنت بسازین، چه عکس چه ویدیو. فقط دیگه پرامپت نویسی اهمیتی نداره، به نوعی چیزی که تو ذهنتون دارین به هر صورتی که بخواین مینویسین و این ایجنت تصمیم میگیره که چه پرامپتی بنویسه که بهتر باشه با توجه به اون هوش مصنوعی که لازمه. مثلا من اینجا این عکس رو وارد کردم و همونطور که میبینید خیلی کیفیتش پایینه، رنگ و نور و همه چیش داغونه به نوعی. و فقط این عکس رو انتخاب کردم و داخل چت نوشتم که این عکس رو برای من ریستور بکن، رنگاشو تنظیم کن و سایزش هم بیشتر کن، یعنی آپ اسکیلش کن در واقع. و نتیجه شد این عکس. همونطور که میبینید خیلی جزئیات همه چی رنگا درسته، جزئیات خیلی خوب دیده میشه. و بعد من این دوتا عکس رو این شکلی انتخاب کردم و داخل چت فقط نوشتم که یک تامنیل یوتیوب حرفه‌ای برای من درست کن با استفاده از این دوتا عکس، تیترش هم بنویس Restore Old Images و عکس کوچیکتر در واقع اون عکس قدیمی و قبل قضیه هست و عکس بزرگتر عکس جدیدی که در واقع ریستور شده و اینو برای من درست کرد. حتی این ایجنت میتونه کار درست کردن تامنیل های حرفه‌ای رو خیلی راحت تر بکنه. داخل این ورژن ما در واقع اون مغز این ایجنت رو آپدیت هم کردیم، یه مقدار باهوشتر شده و تصمیمات بهتر و درستری میگیره. یه چیز جالب اگه بخوام نشونتون بدم، این پرامپتیه که در واقع من نوشتم براش، هم اینجا که اومدیم همینو نوشتم و اینجا اون پرامپتی که در واقع ایجنت تشخیص داده باید بنویسه که این رو بسازه هم اینجا برامون نوشته. در واقع از این پرامپت به این پرامپت رسیده. برای همینه که میگم دیگه پرامپت نویسی به نوعی خیلی اهمیت نداره، مخصوصا توی این ایجنت، چون دیگه همه کاراشو خودم کردم و سعی کردم اون قسمت پرامپت نویسی رو به نوعی برای مخاطب دیگه حذفش کنم که مخاطب درگیر اینکه چه کلماتی استفاده کنه، چجوری بنویسن، با چه فرمی بنویسن، دیگه درگیر اونا نشه. هر چیزی که تو ذهنش هست رو بنویسه و نتیجه خوبش رو بگیره. یه سری نمونه های دیگه هم اینجا داریم. این نمونه دیگه است که از ایجنت استفاده کردیم و ساخت
نمونه‌های دیگه است و این هم یه نمونه دیگه که تیترش هم خودش انتخاب کرده. جالبه که تمام افکت ها و رنگ ها رو هم اگه بهش نگین بر اساس چیزی که تو اون عکس اوریجینالتون هست انتخاب میکنه. خب همونطور که گفتم دسترسی به این اپ داخل ایران به نوعی سخت هستش. نه که من نخوام پخش بشه داخل ایران، دلیل اصلیش اینه که ساختار این اپ به صورتی هستش که به پلتفرم‌های مختلف وصل میشه. اگه بخوام نشونتون بدم داخل ستینگ بیایم، اینجا API کی های مختلفی داره، مثلا وبسایت رپلیکیت، وبسایت کای، گوگل رو داره، انتروپیک برای کلاد رو داره. مثلا این ایجنتی که دیدیم داره در واقع از کلاد استفاده میکنه، یا میتونید بزنید از گوگل استفاده کنه. در واقع من این رو به صورتی ساختم که هر کسی که میخواد از این اپ استفاده کنه API کی های خودش رو بیاره، یعنی این اپ رو به پلتفرم‌های خودش وصل کنه و اونجوری دیگه لازم هم نیست هزینه سابسکریپشن بده و بعد کردیتش از بین بره، یه ماه خیلی استفاده کنه تموم بشه، یه ماه نتونه استفاده کنه و کردیتش از بین بره. به خاطر ساختاری که اینجا هست برای همین یه مقدار استفاده ازش داخل ایران سخته، چون اکثر بچه‌ها داخل ایران دسترسی به هر کدوم از این پلتفرم‌ها به راحتی ندارن. ولی اگه 1% شما دسترسی به مخصوصا اگه دسترسی به کای داشته باشید، به همین یه دونه دسترسی داشته باشید و بتونید کردیت داخلش اضافه کنید، به نوعی میتونید از این اپ استفاده کنید. حتما برام کامنت بذارین یا مسیج بدین، من سعی میکنم دسترسیشو براتون فراهم کنم. خب حالا میرسیم به جایزه‌ای که اول ویدیو در موردش صحبت کردم. ما یک مسابقه هفتگی داریم و از بین کسایی که هر هفته داخل ویدیوهامون کامنت گذاشتن، داخل ویدیوهایی که تو اون هفته منتشر شده، در حال حاضر یک برنده انتخاب میکنیم و به عنوان هدیه بهش سابسکریپشن پروی کلاد رو برای یک ماه هدیه میدیم. حالا من دارم سعی میکنم که هرچی میریم جلوتر و خب حجم کامنت ها ممکنه بیشتر بشه، تعداد برنده ها رو هم بیشتر کنم برای هر هفته، اما در حال حاضر فعلا برای هر هفته یک برنده داریم و اگه دوست دارین شرکت کنید حتما کامنت بذارید و ما آخر هر هفته برنده ها رو اعلام میکنیم. خب امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید، چیزای جدیدی یاد گرفته باشید. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، اگه سوالی براتون پیش اومد حتما بنویسید، من سعی میکنم که به همه کامنت ها جواب بدم. و اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید روی تمام نوتیفیکیشن ها که هم وقتی ویدیوی جدید، آموزش جدیدی میدیم بیرون مطلع بشید، هم برندگان هفتگی رو که از طریق پست اعلام میکنیم اونا رو هم مطلع بشید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و خیلی زود داخل ویدیو بعدی میبینمتون.